سلام دوستان، حالتون چطوره؟ من منوچهر هستم و این یه ویدیو 360 درجه آموزشیه. گوشیتون هر طرفی که بچرخونید یک محتویات رو با من ببینید. اگه کیفیت تصویر پایینه دکمه ادوانس رو بزنید و کوالیتی تصویر رو بیارید بالا. و اگر توی اینستاگرام دارید این ویدیو رو نگاه میکنید، ویدیو کاملش توی یوتیوب هستش و توی لینکی که توی بیوی من هست میتونید رو ببینید. من دارم یخ میکنم بچه ها، فکر میکردم که هوا گرم باشه وقتی که آفتابو دیدم، ولی متاسفانه خیلی هوا سرده. بچه ها میخوام 3 تا ویدیو ضبط کنم امروز در مورد مربوط به ذهن طراح میشه و توی دسته ذهن طراح توی یوتیوب آپلود میشه و در مورد که سوالات زیادی هستش که میپرسن، چه کسایی که حضوری سر کلاس میاد و چه کسایی که تو دایرکت میپرسن. اینه که درآمد نقاشی خوبه، اصلا این کار درآمد داره. و یه سوال دیگه اینه که چجوری سفارش بگیریم و چقدر قیمت بدیم. من در مورد اینا صحبت کنم. ویدیوی اول در مورد صحبت میکنم که نقاشی درآمد داره یا نه. ببینید بچه‌ها و مادر پدرها که این سوالا رو میپرسید و میخواد ببینید که بچه‌تون رشته نقاشی و گرافیک بره یا نره، سوالتون مثل این میمونه که بگم شما میخواید کار نقاشی انجام بدید ولی انتظار درآمد کسی که یه نمایشگاه ماشین دارد دارید. خب قطعا کسی که 100 میلیون تومان برای کارش هزینه میکنه انتظار درآمد مثلا ماهی 1 تومن داره. کسی که 1 میلیارد تومان برای کارش هزینه میکنه انتظار ماهی 10-20 میلیون تومان رو داره. پس شما یه نگاه بکنید که چقدر دارید هزینه میکنید، چقدر وقت میذارید، چقدر تلاش میکنید و چقدر هزینه نسبت به اون تلاش و هزینه‌ای که گذاشتید براش دارید. موضوع بعدی اینه که ما چرا انقدر همش فکر موضوع درآمدی، یعنی میخوام بگم که قبل اینکه ما بخوایم کار بکنیم باید زندگی بکنیم. آیا اندازه این که به زندگی کردن و تفریح کردن و لذت بردن از شغلتون فکر میکنید، به درآمدش هم فکر میکنید؟ شما همیشه به درآمد فکر میکنید، به اینکه از اون شغلتون چقدر لذت ببرید فکر نمیکنید، به اینکه اون بچه‌تون که میخواد انتخاب رشته کنه و قطعا به هنر علاقه داره و شما چون که فامیلتون رفته تو رشته ریاضی و یا تجربی با دکتر بشه، میگید که اگر شما هنر بخونید اینا میگن که تو درس ضعیف بوده. اون فرض دکتر میشه، دکتر صداش میکنن، شما رو نقاش صدا میکنن یا هر چیز دیگه، طراح صدا میکنن. به این موضوع فکر میکنید و اینکه چقدر از کار لذت خواهد برد و چقدر خواهد با اون زندگی کرد رو فراموش کنید. بریم سر موضوع بعدی. این 3 تا خیلی به هم دیگه مربوط میشن. موضوع بعدی اینه که شما تو هر کاری هر چقدر تلاش بکنی درآمد کسب میکنی. نقاشی داریم که کارش تقریبا خوبه ولی تلاشش کمه و درآمدش کمتره. کسی دیگه هم داریم که شاید اندازه اون کارش خوب نباشه و میاد با هایزا بدبختی دفتر میزنه، دفترشو لاکچری میکنه، قشنگ میکنه، کلی تبلیغات میکنه و هنرجوهای زیاده میگیره. این سوال از خودتون بپرسید که آیا من تلاش کردم و نشد؟ آیا من 1 سال حداقل به کوب‌های کارم تلاش کردم و نشد؟ مثلا این شکلی بگم، یه مثالی هستش که میگه اگر شما توی ساختن آفتابه هم خیلی ماهر باشی پولدار میشی، چیزی که خیلی خریدش کم اتفاق میفته. این مثال خیلی خوبیه. پس آدم به کسایی که کار هنری میکنن بر نخوره، این یه مثال کلیه. پس میخوام بگم که تو کارتون، تو هر کاری اگر متخصص بشید و خیلی فشرده کار کنید و وجه تمایز داشته باشید نسبت به بقیه،
درآمد خیلی خوبی خواهید داشت. و اینم بگم مربوط به موضوع اول که درآمد شما نسبت به هزینه‌ای که میکنید خیلی بیشتره. کسی که 1 میلیارد تومان هزینه کرده و وقتی که ماهی 10 میلیون 20 میلیون تومان درآمد داره، شما اگه سود اون 1 میلیارد تومانش رو حساب بکنید می‌بینید که درآمدش خیلی کمتر میشه. خب ولی شما با خرید وسیله‌های ارزون، کم فضای کم، زمان کم به درآمد بیشتر می‌رسید. وقتی این ویدیو زیاد شد، ویدیو بعدی در مورد این صحبت می‌کنم که حالا چطوری سفارش بدیم. اگر تصمیم گرفتیم که کار تغییر نباشه ادامه بدیم، حالا چجوری سفارش بگیریم، با مشتریمون چطور صحبت بکنیم و چطور قیمت بدیم. تا ویدیو بعدی.